انشاءالله خدا به حق علی اکبر علیه السلام شما جوانها رو حفظ کنه، برای اسلام نگه داره و ثابت قدمتون بداره. جوانها توجه داشته باشن، صراط مستقیم رو میتونن بشناسن، میتونن دل ببندن، میتونن منعطف و متشکل به شکل صراط مستقیم بشن، اما سخت نگه داشتنش باید نگه دارید. به قول مرحوم امیری فیروزکویی گفت شباب عمر به دانش گذشت و شیب به جهل، کتاب عمر مرا فصل و باب پیش و پس است. بعضی ها جوانی های خوبی داشتن، امان از پیریشون، پیر که شدن هیچی. اینو سعی کنید. البته شماها خوبید، شماها الحمدلله در خدمت انقلاب و در خدمت اسلامید. سعی کنید نگه دارید. این ثبات قدم و استقامت در راه صحیح چیز خوبی. اینجا مرکز مقاومت است.